سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ من اومدم با یه ویدیوی دیگه و خوشحالم که دوباره کنارتونم. امیدوارم شما هر جا که هستین خوب و خوش باشین، سالم و سلامت باشین و حال دلتون عالی باشه و از دیدن این ویدیو لذت ببرین. امروز توی این ویدیو قرار حال و هوای یکی از قدیمی ترین و شمالی ترین محله های تهران یعنی تجریش رو بهتون نشون بدم. مطمئنم که خیلیاتون اسم تجریش به گوشتون خورده یا حتما با میدون تجریش خاطره دارید، چون اینجا به بازار خوش آب و رنگش، مرکز خریداش، بازارش و حال و هوای خوبش خیلی معروفه. راستی دیدم سختگیری‌های جدیدی هم برای حجاب تو ماه رمضان میکنن که براتون فیلم گرفتم و تو ادامه ویدیو میبینید که چی میشه. با من تا آخر این ویدیو جذاب همراه باشین. قرار دور تا دور میدون تجریش با هم قدم بزنیم، حال هوای اینجا رو با هم ببینیم و ممنون میشم که معرفتی از من و کانالم حمایت کنید، چون برای ادامه دادن این مسیر به حمایت‌های شما خیلی خیلی زیاد نیاز دارم. ممنون میشم که اگه عضو کانالم نیستین همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، با من همراه باشید و این ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو راجبش تو کامنت ها برام بنویسید. من این ویدیو رو براتون یک شنبه 20 فروردین ما ضبط کردم و ساعت حدود 5 بعد از ظهره. اینجا میدون تجریشه که تو منطقه شمیرانات یعنی شمالی ترین منطقه تهران قرار داره و از سمت شمال به دربند زیبا، از جنوب به بلندترین خیابون ایران یعنی خیابون ولیعصر و از شرق به خیابون شریعتی راه داره.
از محله‌های تاریخی تهرانه و قراره که با هم دور تا دورش رو ببینیم، حالا هواش رو بهتون نشون بدم. علاوه بر مرکز خریدا و بازار سنتی، دور تا دور میدون تجریش کلی کافه رستوران‌های مختلف، دستفروش‌های مختلفی هستن که بساط کردم و حالا هوای اینجا رو دیدنی تر کردم. میدونم که خیلیاتون میدون تجریش اومدین یا باهاش خاطره دارین یا اسمشو شنیدین. دوست دارم تجربتون رو از اومدن به تجریش یا دیدن این ویدیو برام تو کامنت ها بنویسین و به هم بگین که اگه دوست دارین بازارچه تجریش هم ببینین من ویدیوشو براتون به زودی بذارم.
شما برای اومدن به میدون تجریش میتونید با استفاده از ماشین شخصی بیاین، اما از اونجایی که همیشه ترافیک و شلوغه بهترین راه اومدن به تجریش استفاده از متروه که خود میدون تجریش ایستگاه مترو داره. موتور اینم گفت این محله و این میدون از جمله محله هاییه که شما هر وقت هر تایمی از شبانه روز هر روز هفته به اینجا بیاین خیلی شلوغه، ولی خب هرچی به آخر هفته و غروبا نزدیکتر میشیم جمعیت اینجا 10 برابر میشه. پس اگه دوست داریم با خیال راحت اینجا رو بگردین سعی کنیم وسط هفته ها بیان.